चाहत तू मेरी पहली, पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह, मेरे खुदा मेरे खुदा। خیلی تنبل شدن. کریم. بله خانم جان. صبونه حاضره؟ بله خانم جان، صبونه آقا کوچیکم حاضره. رو میز بچینم یا ببرم تو الان اتاقش؟ بهت میگم. داداش کریم واسه سایم صبونه نبر، مامان واسش صبونه مخصوص برده. چه خبرته؟ دختر انگار داری تو آسمونا واسه خودت راه میری. منو اینجا نمیبینی؟ نه سلامی نه علیکی. توی خونه فقط سایم داره زندگی میکنه؟ ببخشید زنمو، من همین الان میخواستم بهتون سلام کنم. آره جون عمت. سایم با باباش داره میره جلسه. اون سر شلوغه، فکر نکنم صبونه بخوره. نه امروز وقت دارم. سلام. بابا بهتون زنگ نزد؟ به من زنگ زد گفت که جلسه کنسل شده. خیلی گرسنمه. چی درست کردی ها؟ صبونه مورد علاقه. مورد علاقه؟ پس بریم صبونه بخوریم. بیا بریم. این زینبم که فقط واسه تو صبونه مخصوص درست میکنه. منو که هیچ وقت دعوت نکرده. ازش خیلی ناراحتم. چرا این کارو میکنه؟ چرا دعوت نمیکنه؟ خب چون شما از این غذاها نمیخورین، اما اگه میخورین همین الان میرم براتون میارم. نه بابا من نمیخورم. فقط داشتم شوخی میکردم. سایم میری صبونت رو میخوری و بعدش هم فوراً میری پیش بابات. الکی ول نچرخ و وقتت هم تلف نکن. چشم. بریم که صبونه یه مورد علاقمو بخوریم. بریم. خیلی گرسنمه. خوب شد زنمو واسم صبونه درست کرد. زنمو همیشه حواسش به من. سلام علیکم. علیکم السلام. علیک سلام پسرم. عمو جون امروز شرکت نرفتیم؟ امروز یه خورده ناخوش احوالم. ناخوش احوال؟ چرا کسی به من چیزی نگفت؟ ای بابا پسرم، تو که میدونی این روزا اوضاع کارش زیاد خوب نیست، واسه همین همش استرس داره و نگرانه، واسه همین فشار خونش میره بالا. عمو جون چه نیازی به نگرانیه؟ خدا انشالله همه چیزو درست میکنه. آره انشالله. اما بازم شما نگران نباشین. میریم پیش دکتر. باشه پسرم، حتما با هم میریم. تو چقدر به فکرمونی. ما اصلا حس نمی کنیم که پسر نداریم. آره چون به سایم بیشتر اهمیت میدین. انگار نه انگار که من بچه‌تونم. حسود تو چرا انقدر حسودی میکنی؟ این واقعیتو که من پسر عمو جونم، ورزشم از تو بیشتره. من حسودی نمی کنم. مامان امروز میرم پیش مؤمنه. پیش مؤمنه چرا؟ غیبت کردن 24 ساعته غیبت میکنن. واسه امتحان وقت ندارن. ما غیبت نمی کنیم. مامان میرم واسه کار عملی. باشه من میرسونمت. باید برم آبجی فریه رو بردارم، واسه همین سر را میرسونم. آره سائم درست میگه دخترم. اما بابا خیلی خوب، برو کیفتو حاضر کن و وسایل کار عملیتم بگیر. تا اون موقع من واسه سایمم یه چای خوشمزه میریزم، این چایی که سرد شد. ممنونم. الان میرم میارم. شما هم میخوای؟ آره خانم واسه منم بیار. منم با سائم یه پراته میخورم. میبینی دنبال بهونه است که پراته بخوره. کلسترولتون میره بالا عمو جون. تا تو کنارم هستی هیچیم نمیشه. درست میگین. مگه نه؟
خانم بیا. نوش جونتون. چه خبره؟ چرا زل زدی؟ زور نزدم، فقط نگاه کردم، اونم با عشق. راستش دختری مثل تو صاف و ساده و خوشگل و نمیتونم نگاهش نکنم. میدونی من واسه همین باهات جایی نمیرم. واسه چی؟ چون تو خیلی حرفای چرت و پرت میگی. چرت و پرت؟ دلم میخواد حرف دلمو بزنم. و اون چه حرفیه؟ همین که به مامان و بابا بگم تا تو رو از عمو خواستگاری کنن، تاریخ ازدواج رو تعیین کنیم. دیگه خیلی منتظر موندم. ببین، مامان و بابام میخوان منو بفرستن خارج واسه ادامه تحصیل. داری میری؟ کی؟ وقتی که تو عشقتو بهم اعتراف کنیم و ازدواج کنیم، اون وقت با هم دیگه میریم. راستی تو عصر نیا دنبالم، من خودم با مومنه میام. میخوام با هم بریم خرید. اول جواب سوال منو بده و جواب سوال بعدی در مورد مامان و بابام و خواستگاری از عمو. بریم. گوش کن، از خودم میام دنبالت، نیازی نیست با مؤمنه بیای. بریم. زن داداش، خیلی چایی و خوشمزه درست میکنیم. راستش اومدم بگم شب فریحه میاد، واسه همین گفتم شما هم شام بیاین پیشمون. نسیمه، این که خیلی خبر خوبیه. آره، منم خیلی خوشحالم. راستش فریحه چند روز اینجا میمونه. فراز دامادمون میخواد بره دبی. چقدر خوب، دوباره خونمو شلوغ پلوغ میشه. شما یادتونه من به خاطر ازدواج فریحه چقدر ناراحت بودم؟ شما یه کار خیری رو گفتین انجام بدم و وقتی اون کار خیر رو انجام دادم خدام صدامو شنید و به خاطر اون کار خیرم خدا بهم دومادی مثل فراز رو داد. اینقدر پسر خوبیه، هر چقدر خدامو شکر کنم هنوزم کم خان داداش. ماشاءالله. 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 زن داداش، شما واسه ویدا چرا اون کار رو انجام نمیدین؟ خدا صدای شما رو هم میشنوه و یه خواستگار خوب میاد. اگه راستشو بخواین یه دوستم هست که واسه پسرش دنبال دختره. من برای ویدا میتونم باهاش حرف بزنم. زن داداش شب انشالله میایم سر میز غذا و راجبش حرف میزنیم. بله خان داداش، سر میز شام شما باید یه کاری برای من انجام بدین. سایمو راضی کنین که بره خارج. من نمیخوام که پسرم اینجا الکی ول بچرخه و آیندهشو خراب کنه.
چشم حتما. خب پس من میرم. شب میبینمتون. حتما زن داداش. شما هم شنیدین؟ زن داداش منظورش از این حرفا چی بود؟ آره منم منظورشو گرفتم، اما تو نگران نباش، من خودم با داداش حرف میزنم. چی؟ شما حرف میزنی؟ جاوید، ما پدر و مادر دختریم، چطور خودمون راجع به خواستگاری بگیم؟ ای بابا، ما خانواده پسرم هستیم، پسرم از خودمونه، اینقدرم حق روی برادر و برادرزادم دارم. ببین زینب، وقتی تو خونه یکی باشه پس نیازی نیست غریبه ها رو ببینیم. شاید شما درست نشنیدین. اون راجع به پسر دوستش حرف زد و رفت، نه پسر خودش. من مثل شما خوش خیال نیستم که واسه یه امید واهیسم. تا وقتی خانداداشم چیزی نگفته من حاضر نیستم واسه دخترم به فکر خواستگاری غریبه باشم. خدا کنه که داداشتون امیدتون رو ناامید نکنه، وگرنه اگه داداش یه چیزی دور از انتظارمون گفت شما نمیتونین تحمل کنین. نمیدونم تو چه فکرایی میکنی زینب، اون داداش منه و هیچ وقت دلمو نمیشکنه. حالا برو و غذا رو بیار، الکی داری به هم استرس میدی. شما خیلی داداشتون رو دوست دارین نه؟ واسه همین حرفام بهتون برخورد. خدا کنه این محبتتون همیشه بمونه. انشالله. ویدا، تخم مرغ یادمون رفت. پس تو یه کاری کن، اینا رو حساب کن، من میرم میارم. باشه. چی شده؟ خانم، من معذرت میخوام، اشتباه از منه، من جلومو ندیدم. پسرایی مثل تو رو خوب میشناسم. وقتی یه دختر میبینی چشمت کور میشه. احمق. بریم. من فکر نکنم همچین کاری کرده باشه. من این کار کرد. وقتی اینجوری یه دختر خوشگل بیاد جلوت معلومه هیچی رو نمیبینی، آدم چشش کور میشه. لطفاً حرف علکی نزن، نمیدونم آخه داداش بیا اینجا رو تمیز کن. بریم، نونو نگرفتیم. از اون بر. آها این بره. چرا تو چشمات نسبت به من همیشه شک و تردیده؟ ویدا، تو چرا باور نمی‌کنی که خدا ما دوتا رو فقط برای همدیگه ساخته؟ این حرفت درسته، اما من اینطوری دور از چشم بقیه نمیتونم ازت اینو بگیرم. باشه، درست میگی، ولی ببین، فرض میکنم اگه اینو دستت نکردی یعنی یکی دیگر رو دوست داری. نه، من یکی دیگر رو دوست ندارم. واقعا
فقط منو دوست داری؟ من که دیگه پیشنهادمو بهت دادم. از این به بعدش با توه. اگه اینو از خودت جدا نکردی یعنی تو هم دقیقا نظرت با من یکیه. فردا مامان و بابا میان، با عمو جونم حرف میزنم و بعدش चाहत तू मेरी पहला है प्यार मेरा, तुझसे आवाज जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह, मेरे खुदा मेरे खुदा। مامان چی شده؟ چه شما خبره؟ اصلا میدونین مسئله تا کجاها رسیده؟ چه مسئله ای؟ مامان راجع به سایم و ویدا حرف میزنم دیگه. مسئله مگه چی شده؟ سایم الان با من اومد انگشتر طلا خرید و من مطمئنم که اون انگشتر رو میخواد به ویدا بده. نه دخترم، من نمیتونم باور کنم پسرم اینجوری واسه زندگیش تصمیم به این بزرگی و بدون من بگیره. به هر حال این خوشخیالیتون یکم دیگه از بین میره. برای چی؟ شما به خاطر اومدن من اما زنمو رو واسه شام دعوت کنیم. آخه دخترم، من قبلا اونا رو واسه شام دعوت کردم. خب بهتر شد. حالا عمو اینا که اومدن شما میبینین که اون انگشتر تو دست ویدا هست یا نه؟ من دلم قبول نمیکنه پسرم چطور تونست با من این کارو بکنه. دخترم کار خیلی خوبی کردی که چند روزی اومدی پیش ما بمونی. ممنونم. بابا دلتنگم شده بودین؟ دخترم من خیلی دلم برات تنگ میشه، خیلی زیاد. میدونی چیه؟ بدون تو این خونه برام خیلی سوت و کور به نظر میرسه. باور کن اگه به من باشه من هیچ وقت نمیذارم که از جلو چشمم دور باشی. یعنی منظورتون اینه که فقط شما آبجی فریحه رو دوست دارین؟ منو که هیچ کس دوست نداره، بهم اهمیت هم نمیدن. واسه همینه که میخواین منو از خودتون دور کنین. سلام علیکم. به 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 داداش گل. چطوری؟ به به دخترم سلام اومده. چطوری دخترم؟ تو خونت خوشحال که هستی نه؟ بله خدا رو سلام علیکم. بفرمایید. سلام دخترم، تو چطوری عزیزم؟ خوبم. خوبی؟ شما به چطوری؟ ویدا دخترم. سلام خوشم علیکم اومد. آبجی. چطوری؟ خوبم، ممنون. بفرما بشین عزیزم. دخترم انشالله که همیشه خوش و آباد باشی. من همین دعا رو دارم که مثل خانواده شوهر تو خدا به همه دختران نصیب کنه. آمین. زنمو این کجاش مشکله؟ اگه شما بگین من ویدا رو عروس اون خانواده میکنم. این روزا واسه برادر شوهرم دنبال دختریم.
سلام علیکم. ها. خیلی دیر کردین زن داداش. تشریف بیارین، غذا سرد میشه. خیلی وقته که تو آشپزخونه منتظر شما هستم. زود باشین، بفرمایید سر میز. باشه زن داداش، بریم. خب بفرمایید. بله بله، بفرمایید. خواهش میکنم بفرمایید. که غذای امشب خیلی خوشمزه بود. خیلی وقت بود که همچین غذایی نخورد. نوش جونتون زنم. بیاید بشینید. بفرمایید. ویدا جان، دخترم تو چای خیلی خوب درست میکنی. تو برو چای دم کن، منم الان میام. من کاملا مطمئن بودم. زن داداش، این پسر حرف شما و داداش جاوید رو زمین نمیندازه. امشب من خیلی خوشحالم. پسرم، من این کارا رو واسه خوبی خودت میکنم، به خاطر آینده بهترت. آینده بهتر رو که نمیدونم، اما اینجوری که امشب منو گیر انداختین و قرار گذاشتین که منو از خودتون دور کنین و خوشحالم هستین، خیلی براتون متاسفم. نه پسرم، اصلا اینجوری نیست. واقعیت اینه که از بینمون هیچ کس نمیخواد از تو دور بمونه، اما واسه آینده بهتر بچه ها پدر و مادر باید ازشون دور بمونن. درست میگین داداش. باشه، حالا که شما تصمیم گرفتین منو بفرستین خارج، منم نمیتونم کاری کنم، ولی یه شرط دارم بابا. اگه شرطمو قبول کنین اون وقت میرم. باشه؟ شما که یادتون نرفته. آره پسرم، مگه میشه فراموش کنم؟ میخوای یه معامله با هم بکنی؟ معامله؟ چه معامله‌ای؟ نه چیز خاصی نیست، یه موضوع بین پدر و پسر. همین به شما میگم، عجله‌ای نیست. حالا بهتره دهن مهمونا رو شیرین کنین، چون به خواسته دلتون رسیدین. پسرت داره واسه ادامه تحصیل میره خارج. برو شیرینی بیار. الان میرم شیرینی میارم. فکر کنم ویدام چایی رو درست کرده باشه. الان برمیگردم. صاحب؟ بله. ببین پسرم، این 2 سال چشم به هم بزنی میگذره و تو درستو تموم میکنی و برمیگردی. 2 سال عمو جون؟ باشه، ببینیم. امشب خدایش اینقدر من خوشحالم که اصلا حد نداره. اگه سایم درسش رو تموم کنه و از آمریکا برگرده، من سری و سیر براش آستین بالا میزنم. خیلی علاقه دارم که مامان بزرگ بشم. منم میخوام توی خونه صدای بچه خیلی انگشتر قشنگی دستت کردی. از کجا گرفتی؟ نکنه سایم برات گرفته؟
100% سائم برات گرفته. این انتخاب قشنگ فقط سلیقه سائمه. ببین ناراحت نشو. دختر یه خانواده نجیب، چه پسر از خانواده خودش باشه چه غریبه، ازش هدیه رو قبول نمیکنه. تو دختر خوبی هستی و از خودمونی. ازت این توقع نداشتم. ببین ناراحت نشو. تو مثل دختر خودم میمونی. ببین اگه تو خواسته یا نخواسته داری رویای ازدواج با پسرم سائم تو سرت میپرورونی، پس عزیز دلم اونو فقط رویا فرض کن و فراموشش کن. तेरे मर जाने साई ते जिउंदियां नूं मार मुकावे तू बुक बुक पीवे खून जिगर दा ते मास दिला عجب ورزشی بود. زود باش بابا. اوف. خیلی خسته شدم. یه چیزی میخوام بگم. بگو پسرم. یادتونه بهتون گفتم که یه شرطی دارم. اگه شرطمو قبول کنین میرم آمریکا؟ ناره ولی پسرم تو که هنوز به هم شرطتو نگفتی. تو ازم دقیقاً چی میخوای بگو؟ راستش میخوام که میخوام ازدواج کنم و قبل از رفتن به آمریکا این شرطمه. خدای من، پس تو از یکی خوشت اومده؟ بله. پس باید فوراً اسم اون دختر رو به بابات بگی تا جشن بگیرم. ویدا. بابا من میخوام با ویدا ازدواج کنم. این شرطمه و وقتی باشه ازدواج کنم دیگه همینه. ویدا؟ آره دقیقاً ویدا. فکر میکردی کیو میگم؟ پس تو هم از ویدا خوشت اومده. آفرین. ببین پسرم، اصلا نیازی نیست که تعجب کنی. من از خیلی وقته که میخوام ویدا دخترم عروس این خونه باشه. و ببین چی شد؟ چقدر خوب شد که تو هم از اون خوشت میاد. من خیلی خوشحالم. آره. اما یه مشکل کوچیک هست. اون چیه پسرم؟ شاید مامان و آبجی فریحه خیلی راضی نباشن. اصلا نگران اون نباش پسر گلم. تو ویدا رو دوست داری، منم میخوام عروس این خونه باشه. تمام شد و رفت. من خودم با مامانت حرف میزنم. نگران نباش، راحت باش. واقعا؟ آره. یالا بریم آب میوه بخوریم. بجام. بفرمایید. من امروز اومدم پراته دستپخت ویدا رو بخورم. من الان براتون پراته گرم میارم. دستپخت ویدا که واقعا عالیه. از طرف من که 100% قبولی. ممنونم جی فریحه. من میخوام که از طرف خانواده شوهرم هم 100% قبول شه. دخترم، منظورت چیه؟ خانواده شوهرت؟ منظورم اینه که حرف تو از خانواده شوهرت نفهمیدم. زنمو دیشب بهتون گفته بودم نه؟ پسرموی شوهرم فراز خیلی پسر خوبیه. مسئولیت ازدواجش هم با منه. من واقعا خیلی دوست دارم که
ویدا بتونه جاری خودم بشه. من برمیگردم. ازدواج ویدا؟ اونم با فامیلای شوهرت؟ اونا واقعا خانواده خوبی هن. دیشب خودتون گفتین که خدا کنه هر دختری خانواده شوهرش مثل من باشه. اما دخترم ویدا هنوز درسشو تموم نکرده. این که مشکلی نداره. مامان میخواد صائم قبل از اینکه واسه درسش بره حتما یه دونه پسرشو داماد کنه و بفرستتش خونه خودش. نامزدی صائم؟ با کی؟ زنمو تو فامیل شوهرم یه دختر خوبه. من و مامان خیلی ازش خوشمون میاد. ما میخوایم واسه اون بریم خواستگاری. شما فقط دعا کنین که بشه. میدونین من که میخوام ویدا و صائم هر دوشون با فامیلای شوهرم وصلت کنن. خب زنمو من برم استراحت کنم. باشه دخترم، برو استراحت کن. خب زنمو من مامان مزمل واسه چای دعوت کنم. پس دعوت میکنم. اگه تو خواسته یا نخواسته داری رویای ازدواج با پسرم صائم رو تو سرت میپرورونی، پس عزیز دلم اونو فقط رویا فرض کن و فراموشش کن. زنمو دیشب بهتون گفته بودم نه؟ پسرم یه شوهرم فراز خیلی پسر خوبیه. مسئولیت ازدواجش هم با منه. من واقعا خیلی دوست دارم که ویدا بتونه جاری خودم بشه. آخه این آبجی فریحه و زنمو میخوان با من و صائم چی کار کنن؟ این دوتا چرا نمیخوان من و صائم ازدواج کنیم؟ یعنی باید این موضوع رو به صائم خبر بدم. चाहत तू मेरी पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा।